این بار مرغتو اینجوری درست کن با یه سس زرشک فوق‌العاده خوشمزه که انگشتات هم باهاش میخوری. سلام به کانال آشپزی با زری، خوش اومدین. امیدوارم روز خوبی داشته باشین و تا آخر این ویدیو با ما همراه باشین. یک لیوان زرشکی که 1 ساعت با آب خیس و بعدش آب کش کردیم و توی مخلوط کن یا غذاساز میریزیم. بهش نصف لیوان آب اضافه میکنیم و 1 قاشق رب انار. خب مخلوط کن رو روشن میکنیم و پوره میکنیم. حالا از صافی رد میکنیم. میتونید به جای رب انار از آب انار استفاده کنید. نصف لیوان آب انار به جای رب انار بریزید. اگه هنوز عضو کانالمون نشدی دکمه سابسکرایب رو بزن تا آموزش های بعدیمون رو از دست ندی. با پشت قاشق فشار میدیم تا تمام تفالاش ازش جدا بشه. حالا توی یه تابه کوچیک یه مقدار روغن ریختیم. 1 قاشق غذاخوری رب گوجه میریزیم. تفت میدیم تا خامی رب گرفته شه و رنگش هم باز شه. حالا عصاره زرشکی که آماده کردیم و بهش اضافه میکنیم. هم میزنیم تا کاملا ترکیب بشه. وقتی به جوش اومد از روی حرارت برمی‌داریم. خب الان یه سس زرشک خوشمزه داریم. حالا یه دونه هویج رو خورد میکنیم. نصف فلفل دلمه هم نواری خورد میکنیم. میتونید از هر رنگی استفاده کنید. این ویدیو رو برای دوستانتون بفرستید و ما رو بهشون معرفی کنید. ممنونیم. یه دونه پیاز داریم که خرد میکنیم. سه 4 حبه سیر داریم که سیرامون هم خرد میکنیم. حالا کف تابه به ترتیب پیازا، بعد فلفل دلمه، هویج، سیر. خب الان مرغا رو روش میچینیم. مقداری زعفرون بهش میزنیم. و الان ادویه هامون رو بهش اضافه میکنیم. 1 قاشق چایخوری نمک، نصف قاشق چایخوری زردچوبه، نصف قاشق چایخوری دارچین، نصف قاشق چایخوری زنجبیل، نصف قاشق چایخوری فلفل قرمز، مقداری هم روغن میریزیم. حالا سس زرشک خوشمزه‌مون رو روی مرغا میریزیم. مرغامون رو یکم برمیگردونیم و با سس و ادویه ها مخلوط میکنیم تا به خورد مرغ برن. الان درب تابه رو میبندیم و اجازه میدیم 45 دقیقه بپزه. توی طول پخت از سس برمیداریم و روی مرغا میریزیم تا خشک نشه و سس قشنگ به خورد مرغا بره. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر میکنی و نمیدونی چی درست کنی، پیشنهاد میکنم کانالمونو که کلی غذاهای فوری و جدید و خوشمزه که با مواد در دسترس و ساده درست میشن داشته باشی. بعد 45 دقیقه سسمون غلیظ شده و مرغمون کاملا پخته و آماده است. این مرغ به قدری خوشمزه است که هر کی درست کرده عاشقش شده.
طعمش واقعا بی‌نظیره. کنار یه زرشک پلو نوش جان کن و لذت ببر. بفرست برای اونی که عاشق زرشکه. ممنون که همراهمون بودین. لطفاً برای حمایت از ما لایک و کامنت فراموش نکنید. نوش جان.